بیاریم یه فال بگیریم. آره. نیت کن. چشمت جان سلام. خسته خوش اومدید. مرسی. بفرمایید. مرسی. چه زحمت کشیدی. چه گلای خوشگلی. مرسی. خوش اومدید. گلای خوشگلی خیلی قشنگ می‌کنه میتونه بخوام. خیلی خسته شدی. آره. عشق کردم این همه رو اومدم خونه به این خوشگلی. واقعا لذت بخش بود. اینو تقدیم به خستگی روی؟ آره اینو بگی. میخوام برگ بریزم روت. جمع کنم برگا رو. اوه چه خوشگلی. بلدون. آره صدقش. خیلی نازم. چند مرغ داری؟ نهتایی میشه خیلی بالا. یه چایی برم اینجا جوجه. ماشاءالله برنامه چیه؟ شیرینی و قطاب میزنیم الان با هم. بعدش هم ببینیم چی بمان کنیم. مرسی بفرمایید. خوشمزه شد خیلی. اون ترشیش هم خیلی خوشمزه عالی شده. حتما میخوام.
حرفا رو تو سیدی بذارم؟ آره عزیزم.
خسته شدی عزیزم. قربونت برم عزیزم، شما خسته شدی. دست شما در نکنه. خیلی ممنونم. متشکرم. کافیه. میمونات که میرسن؟ نزدیکم، تو راه هم دارم میام. خدا رو شکر.